شما اینا نگاه کنه که شما بازار پرسیده است که Rahim Production. سلام عرض میکنم به کل تماشابینان دویمی سونه رحیم پروداکشن با کل آن نفرانی که باز برنامه نوبتی ما را همراه احلدین جان و مادر احلدین جان تماشا کردین. دوستان عزیز، در نوار پیشینم با هر یک شما گفتم که در حق احلدین جان دعا کنه که جراحی داره. شکرانه الله جراحی ما گذشت. شکرانه الله جراحی ما گذشت. متاسفانه پای احلدین بریدن. برای که پیوست یافتن انکشاف یافتن پای کودک قیم بود که سلامتی کودک ما از دست میدادیم. ما یک کسی دیگر را دست دادگی بدیم، نخواستیم که احلدین جان را دست بدیم. با همین خاطر چیزی که دکترها گفتن چیزی که نمیشه و ما دیر کردگیم، با همون خاطر پوش بریدن. دوستان عزیز، و همش ما دهان مادر عزیز میشنویم. یک بار دیگه با سلام علیکم بچه جان. و علیکم السلام. کمتر میگفتین دکترها چی خیلی گفتن اول بریدن بود نبود؟ خیلی اول دیر کردیم. استخوانش پوسیدگی گفتیم نمیشه گفتیم. پیوست کردن نمیشه بگو. من خیلی نبریم گفته خیلی من راضی شدم. چی میگه بتیش؟ با اون میگه؟ نمیفهمی که چی را میگه؟ بودی ندیم. نه چی را میگه بتیش بخیر؟ بانم برم. چی میگه بانم؟ بانم؟ گرد؟ من مونتیش ها؟ آه دیدی؟ این از این شروع نه که ای سحر ای دینا میپرسه که پوی ما کجا شید؟ گریه کرده است پوشه گرفته مرا دادر گریه کرده است پوی ما کجا شید؟ حاجی ما هم درومیم همه چیزا رو برو شدیم. خیلی ای تقدیرش بوده میبینیم ده. خیلی همیشه نمیشه سلامتی خودش. بله. ای دیگه نمیشیدن پشت سوز شیدن اوجه سلیش کن بعد کجلش دیگه بود تو باشدگی بودم. استخوانه چی شده کجلش دیگه پوسیدگی نمیشه و گفت استخوانه همش پوسیده رفتگی نمیشه و گفتم با ما راضی شده. پراتز نمیشه. دوستان عزیز، یک چیز دیگه هم خاطرشان کنم که احلدین جان این خیلی نمیگرده پس سینی. بازی یک ما گفتن چند قدر زیاد کنم برای این سفر میده؟ یک مرتز زیاد کنم. برای سوز شدن همش تو پراتز موندن. ما باز همراه انا مادر جان احلدین مسئولیت کردیم که تا سوز شدن تا آخرت در همین بلنسا بیسته که خانه نبره. یک بار نشان بوده که بودن خیلی عذاب کردن. با همون خاطر انشاءالله که با پراتز موندن پای بوده که هر روز ما احوال احلدین با خبر میشیم. کسانی که بو میخواد که احلدین دیدن به نام بیمارخانه قریه بالای قرغانتپه ولایت خرطوم قرغانتپه بیاین احوالش با خبر شین. شما خودتون ببینید برادرها، هر یک کدوم بیاین ببینید که همه احلدین چیکار کیسه مثال همه چیز حقیقت هست یا نه. بسیار نفرات هر خیلی فکر میکنیم بیا ببین. دوستان عزیز، باز یک دو برادر خیرخواه از فدراسیون روسیه ما صورتشون در اکران میمونم با خودتون میبینید. 300 سومون پول برای انمی اپاجان عزیز ما در کارتای ما گذرونده گرفتن. در همه شاهدی شما اینا اپاجان این پول هم دو برادر در حقش دعا کنه که انشاءالله همین
صف یا نفل شیر مردور از زیاد کنه با اون نفرانی که در کارت در همش دستگیری کرده گیرن ما از زمین تا آسمون میندار میشیم از زمین تا آسمون ما نام هر یک کدوم را گرفتن نمیتونیم نمیدونیم که هر یک کدومش از برای علاق کردن بعد چجور کم ترگم زدن که جراحی چند ساعت کشید چقدر کشید جراحی 2 ساعت کشید 2 ساعت کشید 2 ساعت تا برو وردن خوشا بودن 2 ساعت تا برو وردنش بعد پای بوده که امو بردگی ما خیلی پورا ما خودمون گرفتیم بردیم همین خیلی بوده که باید هم پورا گور میکرده ده ما رفتیم اینه که اجاره سیونکه نکردیم همون جایی که منزلی محله انمی اوچامشون انمی مادر عزیز بود در اونجا بردیم خیلی خداوند با خمونده عمری انمی احلدین جان در روز کنه دینا چه خیلی خرسان بود انا رقص که ساز یک سرودش میمونیم رقص کرد وینه از یک دو روز شب خیلی انشالله اون درد پا مونه بعد با خیلی دم شد میشه و عذابی که هر روز سی موندگی اینا روز یکم درومیم کامیرا دیدیم که در جراحی که گفتیم جراحی میکنیم چه خیلی خنده سعودی اینا بخ مایده میشه و خیلی همش نظم میشه و چجان با هم نفرانی که باز دستگیری کردن چی گفتنیم هم مشت رحمت کلون میگم دستگیری کردن این بچه ای ما این تا این درجه آمدن هم مشت رحمت کلون میگم در پناه خدا باشین همتون هزار رحمت میگم این دست شما چی میگذم خیلی بازی در اومدن در بدرجه گریه کرده سبب این خیلی بود انشاءالله که باوری کامل دارم که دستگیرتون میشود همش نظم میشود با دستگیری شما این خنده را بینه که یک بودک خیلی دمش خود شید هر روز ما همه کوچه قپیدیم برای سیم چه خیلی گریه میکردن او نکنین مقصد بازی خیلی انشاءالله که هم یک دو روز کمتر دردش مونه برای که نه دیروز جراحی کردن ما دو روز اینا یکی درد میکنن نگاه این سو برش میگه تو جای پوچوش درد میکنه نگاه بجه میگه اون انا اونجا رفتم چون اینا نگاه کنه که آبشی بگم اوکی اینا دوستان عزیز نگاه کنه که همه کودک خودش پرسیده که پای ما کجا داره فقط در حقش دعا کنین انشالله که دعای شما قبول میشه ما باوری کامل دارم انشالله دعای شما قبول میشه خداوند نگهبان دوستان عزیز تو برنامه آینده خیر چون اینا نگاه کنه که